الحاج قاری مومن شاه رمزی فرزند شهید مولا رحمت شاه در سال 1358 هجری شمسی در ولایت کابل ولسوالی پغمان قری قلعه ساقی در یک خانواده متدین و علمی چشم به جهان گشود. بنابر شوق و علاقه‌ای که به قرآن کریم داشت، در سن 6 سالگی نزد پدرش رویخوانی قرآن کریم را تکمیل نمودند. بعد از شهادت پدرش رو به هجرت نمودند که در دیار مهاجرت در دارالایتام مدینه المنوره در کشور پاکستان تعلیمات ابتدایی را آغاز الی دوره متوسطه ادامه دادند. بعد از پیروزی جهاد بر حق مردم افغانستان دوباره به وطن بازگشته و در دارالحفاظ سید الشهدا امیر حمزه رضی الله عنه حفظ قرآن کریم را در سن 13 سالگی شروع در مدت 2 سال بنابر ذکاوتی که داشت تکمیل نمود. بعدا در سال 1375 شامل دارالعلوم امام ابو حنیفه رحمه الله شدند و در سال 1377 سند صنف 12 را به درجه اعلا من حیث اعلی نمره عمومی به دست آوردند که بعدا در سال 1378 شامل پهنتون کابل پهنزه شرعیات دپارتمنت فقه و قانون شده در سال 1385 به سویه لیسانس فارغ گردیدند. بعدا در سال 1390 شامل پهنتون المصطفى شده و در سال 1392 به سویه ماستر در رشته تعلیم و تربیه فارغ گردید که فعلا بعد از سپری نمودن امتحان تحریری و شفاهی نامزد دکترا در پهنتون مذکور می باشد. همچنان قابل تذکر است که استاد شیخ مومن شاه رمزی در سال 1376 مدت 1 سال زانوی شاگردی را در بخش قرائت و تجوید نزد شیخ القراء استاد برکت الله سلیم رحمت الله علیه هم داشتند. وظایف رسمی ایشان: در سال 1378 الی 1380 استاد علوم دینی قرآن کریم و تجوید از طرف معینیت تدریسی وزارت معارف و لیسه بین المللی آریانا افغان ترک معرفی مدت 3 سال موفقانه ایفای وظیفه نمود. در سال 1381 به حیث استاد حفظ قرآن کریم در دارالحفاظ سید الشهدا امیر حمزه رضی الله عنه مصدر خدمت حفاظ کرام گردید. در سال 1382 الی 1386 افتخار تدریس را در لیسه عالی خواجه مسافر داشت. در سال 1378 به حیث عضو علمی و مسلکی در ریاست عمومی تعلیمات اسلامی تقرر حاصل نمود. در سال 1390 نظر به شایستگی و اهلیتی که داشت به حیث مدیر عمومی دارالحفاظها از طریق رقابت آزاد موفقانه اشغال وظیفه نمود. در سال 1391 بست موصوف ارتقا نموده و استاد شیخ رمزی به عنوان آمر دارالحفاظهای معینت تعلیمات اسلامی از طریق رقابت آزاد استحصال وظیفه نمود و توانست دارالحفاظهای افغانستان را با در نظر داشت تعلیمات نامه تعلیمات اسلامی رونق بیشتر داده و در ابعاد مختلف با همکاری همکاران در بهبود کیفی این نهادها از هیچ نوع سعی و تلاش دریغ ننموده‌اند. نظر به اهمیتی که دارالحفاظها داشت، عنوان بست مذکور از آمریت دارالحفاظها با آمریت علمی و تدریسی تغییر عنوان گردید. اشتراک در مسابقات ملی: در سال 1385 در مسابقه حفظ و تلاوت قرآن کریم که از جانب اتحادیه جوانان افغانستان دایر گردیده بود حائز مقام اول گردید. در سال 1386 در مسابقه حسن حفظ قرآن کریم که از جانب وزارت ارشاد حج و اوقاف دایر گردیده بود بعد از موفقیت در این مسابقه جایزه حج فرضی را به دست و در همین سال جهت ادای فرضی حج عازم عربستان سعودی گردید. در سال 1389 مطابق 2011 میلادی در مسابقه تحت عنوان الماهر بفهم القرآن الكریم از جانب مؤسسه الهیئة العالمیه للتحفیظ القرآن الكریم دایر گردیده بود به درجه ممتاز نایل آمد. اشتراک در مسابقات بین المللی: در سال 1386 اشتراک در 25مین دور مسابقات حفظ قرآن کریم که در جمهوری اسلامی ایران دایر گردیده بود به درجه ممتاز در بخش حسن حفظ قرآن کریم نایل آمد. در سال 2015 مطابق با 1393 هجری شمسی اشتراک در مسابقات بین المللی کشور ترکیه به حیث راهنما و مشاور. در سال 2017 اشتراک در برنامه علمی و قرآنی کشور اندونزیا. در سال 2020
عازم کشور امارات متحده عربی گردید. در سال 1403 به حیث داور بین المللی در رشته صحت حفظ قرآن کریم در 41مین دور مسابقات قرآن کریم رسما دعوت و عازم کشور ایران گردید. فعالیت‌های قرآنی به سطح ملی در تلویزیون‌های طلو، خورشید، آریانا، شمشاد، تلویزیون یک، شبکه سحر، دانشگاه بین المللی المصطفی و سایر رسانه‌های تصویری به حیث داور در رشته‌های مختلف قرآن. داور در شبکه مخابراتی افغان بیسی، شرکت مخابراتی اتصالات و نیز در دارالعلوم‌های افغان ترک و مؤسسه هیئت الاغاثة الاسلامیه العالمیه و در سایر نهادهای تعلیمی. اثرات علمی: تجوید در آموزش قرآن کریم، مسئولیت والدین از دیدگاه شرع و قانون، بررسی مدیریت استرس شغلی معلمان زن. همه عالم اسلام هست. در بحث‌های امور فرهنگی که حضور شرف را بر یکی از مسابقات بین المللی در بخش حفظ قرائت داشتم، واقعا خدمتی که اینها و